امشب در 24 آتش بس ایران و آمریکا در دوراهی تمدید یا پایان. گزارش‌ها از توافق برای تمدید میگن، تهران میگه مذاکره‌ای در کار نیست. ترامپ تاکید میکنه هرمز در کنترل آمریکاست. ادامه فشارهای بین‌المللی برای توقف ماشین اعدام جمهوری اسلامی. 32 کشور و اتحادیه اروپا خواهان توقف فوری مجازات اعدام شدند. واکنش‌ها به بازگشت حسین طائب به حلقه قدرت 4 سال بعد از کنار رفتن از اطلاعات سپاه. کارنامه‌ای زیر سایه نفوذ اسرائیل و زنجیره‌ای از شکست‌های امنیتی. دست در حلقه آن زلف دوتا نتوان کرد. و در گذشت صدای ایرج، حسین خواجه امیری از ماندگارترین صداهای موسیقی ایران. خاموشی صدایی با بیش از 2000 آواز و ترانه که با خاطرات چند نسل گره خورده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در فاصله 4 روز به پایان مهلت 60 روزه آتش بس و مذاکرات آمریکا و جمهوری اسلامی، دونالد ترامپ دوباره تاکید کرده واشنگتن کنترل کامل تنگه هرمز رو در اختیار داره. همزمان با وجود تلاش‌های میانجیگران منطقه‌ای برای ادامه مذاکرات، یک مقام ارشد ایرانی به رویترز گفته هیچ گفتگویی برای تمدید آتش بس انجام نشده و تهران اساساً تاریخی برای آغازش به رسمیت نمیشناسه. همه اینها در شرایطی که خبرگزاری آناتولی به نقل از یک منبع پاکستانی نوشته واشنگتن و تهران توافق کردند که آتش بس رو پیش از انقضای مهلت 60 روزه تفاهمنامه اسلام آباد تمدید کنند. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، دیگه آخرین روزهای آتش بس 60 روزه است، زمزمه‌هایی برای تمدید هست. آقای ترامپ هم میگه که کنترل کامل تنگه هرمز رو در دست داره. فرداد، البته طرف ایرانی سرآغازی برای این یادداشت و تفاهم قائل نیست. معتقد هستند که تاریخ شروع نداشته، در نتیجه تاریخ انقضا هم نمیتونن براش تعریف بکنن. ما میدونیم که به موجب یادداشت و تفاهم قرار بود که 60 روز مفادش اجرایی بشه و در این 60 روز طرفین راجع به یک توافق پایدارتر با هم صحبت بکنن. هیچ کدام از این اتفاقات نیفتاد. توافق یا تفاهم نامه نقض شد. آقای ترامپ هم یک بار خیلی روشن به این اشاره کرده بود که دیگه اصلا وجود خارجی نداره اون یادداشت تفاهم، ولی 4 روز مانده به اون ضرب الاجلی که اون زمان تعیین شده بود و اون چیزی که شاید بشه گفت در روزهای گذشته به عنوان نشانه های مثبت تلقی شد از سمت میانجی ها، قطری ها، پاکستانی ها، همین تایید ضمنی این بود از جانب آمریکا و ایران که این آتش بس رو بخوان تمدید بکنن. یعنی این مهلت 60 روزه‌ای رو که به هم داده بودن و بارها اون رو نقض کردن، این رو حالا بخوان با هم دوباره کنار بیان. به نظر میرسه که این نشانه مثبتی که این روزا صحبت میشد، این خب متاسفانه به نظر میرسه که ارتباطمون با سمیرا قطع شده. اگر بتونیم در ادامه به کاخ سفید باز خواهیم گشت. اما جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، در حالی داریم به روزهای پایانی این آتش بس 60 روزه میرسیم که همونطور که سمیرا در این گفتگوی کوتاهی که تونستیم باش انجام بدیم اشاره کرد، اصلا طرف ایرانی خودش رو مقید نمیدونه و فکر نمیکنه که تفاهم نامه تاریخ شروعی داشته که حالا به پایان برسه. بله، با سلام به شما آقای فرهزاد و بینندگان محترم شما. البته اون یادداشت تفاهم از همون ابتدا هم با اما و اگرها و تردیدهای فراوانی روبرو بود، به ویژه با توجه به سابقه جمهوری اسلامی در نحوه مذاکره در تمام این سالها. در جریان مذاکرات گذشته بر سر پرونده هسته‌ای هم ما شاهد چنین رفتاری از سوی جمهوری اسلامی بودیم. علیرغم هشدارهایی که به ترامپ در این زمینه داده میشد، او معتقد بود که با توجه به حذف لایه‌های اول و دوم رهبری در جمهوری اسلامی، در ابتدا در اون زمان صحبت از این میکرد لایه سومی بر سر کار آمده که به گفته او عاقل‌تر هست و اساساً حتی تا اونجا پیش رفت که از تغییر رژیم صحبت میکرد. اما روند حوادث نشون داد که اون پیشبینی‌ها و هشدارهایی که
داده شده بود درست‌تر بوده و دیدیم که ترامپ هم پذیرفت و از رهبران جمهوری اسلامی به عنوان افرادی دروغگو و فریبکار و ریاکار نام برد و اتفاقا در همون نشستی که در واقع آنکارا برای نشست ناتو رفته بود دستور حملات رو صادر کرد مجددا و خیلی روشن گفت که آتش بس به پایان رسیده و چیزی از اون یادداشت تفاهم باقی نمانده. در همون جایی که البته الان گزارش‌های منتشر شده که تهدیدهای جمهوری اسلامی برای قتل ترامپ هم جدی گرفته شده بود و باعث شد که او به شکلی مخفیانه سوار هواپیمای نظامی بشه، نه هواپیمای ایرفورس وان، و از ترکیه خارج بشه. اینها نشون میده که تا چه اندازه مناسبات تهران و واشنگتن پیچیده است. یعنی علیرغم مذاکراتی که دو طرف ازش صحبت میکردن، به ویژه طرف آمریکایی، هم آقای ترامپ هم آقای ونس که مدتها از پیشرفت مذاکرات صحبت میکردن، تلاش‌هایی هم به این شکل در برای مثلا کشتن ترامپ در جریان بوده. در حال آنچه که در عمل اتفاق افتاد این بود که اون شروطی که الان جمهوری اسلامی مطرح میکنه و بخشی از اونها در همون یادداشت تفاهم آمده بود از نگاه تهران رعایت نشده. مقام ارشد جمهوری اسلامی به رویترز گفته که 48 ساعت بعد از امضای یادداشت تفاهم آمریکا شروع به نقض اونها کرد. به هر حال در ابتدا میدونیم که محاصره دریایی بندرهای جنوبی ایران لغو شد، معافیت‌های تحریمی برای فروش نفت و فرآورده‌های پتروشیمی داده شد و صحبت‌هایی هم برای آزادسازی بخشی از دارایی‌های مسدود شده جمهوری در ایران در واقع مطرح شد، اما هیچ کدوم از اینها در عمل به نتیجه نرسید. در داخل جمهوری اسلامی دو نگاه وجود داشت. یکی این که در واقع مبنا رو همون یادداشت تفاهم قرار بدن و این مواردی رو که عرض کردم، یعنی رفع محاصره دریایی، آزاد شدن دارایی‌ها و همینطور برقراری صلح و عقب نشینی اسرائیل از لبنان مجددا مبنای مذاکرات قرار بگیره. اما می‌بینیم که الان جمهوری اسلامی شروط بیشتری رو مطرح کرده. هم این شروط ششگانه رو از محمد باقر ذوالقعد شنیدیم و هم بعد از اون از محسن رضایی و به ویژه که بسیار حائز اهمیت بود در دیدار با سفیر چین، محسن رضایی در واقع آب پاکی رو بر سر این یادداشت تفاهم و امیدهایی که پیرامون احیای اون وجود داشت ریخت. به علاوه بر اون شروطی که مطرح شد، الان جمهوری اسلامی شروط جدید رو هم مطرح کرده. خواستار دریافت غرامت از آمریکا شده که ترامپ به اون واکنش نشون داده و گفته اگر به این شکل پیش بره این آمریکاست که باید از جمهوری اسلامی غرامت دریافت بکنه. شرط دیگری که در یادداشت تفاهم و شروط قبلی جمهوری اسلامی نبود بحث غزه بود که امروز می‌بینیم محسن رضایی مسئله غزه رو هم مجدداً مطرح کرده. بنابراین پای اسرائیل نه تنها در لبنان بلکه در غزه هم مجدداً به هر یادداشت تفاهم و هر توافقی بین آمریکا و جمهوری اسلامی باز خواهد شد و میدونیم که این وضعیت در واقع کار رو بسیار پیچیده خواهد کرد. اسرائیل آشکارا اعلام کرده که تا خلع سلاح کامل حماس که جمهوری اسلامی با اون مخالف هست از غزه خارج نخواهد شد. در لبنان هم وضعیت به همین شکل پیچیده است. بنابراین شروطی که جمهوری اسلامی مطرح کرده عملاً شدنی نیست. نه تنها آمریکا نمیپذیره بلکه یک بازیگر مهم به نام اسرائیل هم هست که او هم در واقع نشون داده که در این زمینه‌ها به چنین در واقع شروطی پایبند نخواهد بود. از این جهت کاملا میشه تصور کرد که این وضعیت همچنان ادامه پیدا خواهد کرد. البته تصور این که در روزهای آینده درگیری گسترده‌ای شکل بگیره این احتمال اندک هست، اما دو طرف ترجیحشون ظاهراً این هستش که به این همین وضعیت کجدار و مریض ادامه پیدا بکنه. یعنی آمریکا میخواد که
تا حدودی تنگه هرمز، عبور نفت از تنگه هرمز جریان داشته باشه، قیمت نفت رو بتونه کنترل بکنه، اما محاصره دریایی ایران رو به ویژه ادامه بده. این موضوعی است که در واقع توپ رو به زمین جمهوری اسلامی میاندازه، دلیل فشاری که محاصره دریایی وارد میکنه و ناگزیر خواهد کرد جمهوری اسلامی رو که در صورت تداوم این شرایط اقداماتی ایذایی انجام بده، نه در حدی که یک جنگ تمام عیار شکل بگیره، اما فشارها رو بر بازار انرژی و دولت آمریکا افزایش بده. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. ارتباطمون دوباره با کاخ سفید برقرار شده. همکارم سمیرا قرایی دوباره به ما پیوسته. سمیرا، متاسفانه ارتباطمون قطع شد در میانه صحبتات. آقای ترامپ در حالی میگه که کنترل تنگه هرمز کاملا در اختیار آمریکاست که تبادلات تجاری چندانی الان صورت نمیگیره، چه کشتی‌های باری چه کشتی‌های نفتکش، مگر اینکه منظور او محاصره دریایی تنگه هرمز باشه. منظورش هم محاصره دریایی هست. فرداد عذر میخوام، به خاطر گرمای شدید هوا دوربین به کل خاموش شد. من اومدم داخل کاخ سفید. اون چیزی که آقای ترامپ در ترو سوشال نوشته، اون کنترل که خودت داری بهش اشاره میکنی، همون محاصره دریایی و میگه یک دیوار فولادین هست. البته پیشتر هم بارها گفته بود که تنگه هرمز کنترلش به دست ماست، یا اظهارات دیگری مثل اینکه با حمله به ایران تونستم بازار انرژی رو به یک ثبات برسونم. اظهاراتی که تا یه حدودی حقیقتش زیر سوال میره از سمت تحلیلگران اینجا در رسانه‌های ایالات متحده. اما در ادامه اون چیزی که در ترو سوشال نوشته، اگر بخوایم با اون هم یک نگاهی بیاندازیم، میگه جمهوری اسلامی هیچ کاری راجع به محاصره دریایی من نمیتونه انجام بده. اینها نه نیروی هوایی دارن نه نیروی دریایی دارند. یک کشور ویران شده است، پولی ندارند. تنها چیزی که دارند رسانه‌های جعلی است و یک تورم افسار گسیخته. این رسانه‌های جعلی رو آقای ترامپ در طول جنگ هم بارها بهش اشاره کرده بود، به توان پروپاگاندای جمهوری اسلامی و اینکه خیلی خوب این کارو میکنن. الان هم میگه همین رسانه‌های جعلی میتونه روایت پیروزیشون رو پیش ببره و تورم زیاد. در انتهای هفته پشت سر گذاشتیم، حالا هفته در غرب، شنبه یک شنبه، آقای ترامپ یک گفتگو با اکسیوس کرد که گفتگوی مهمی بود. به این اشاره کرد که مایل هست سیاستش در قبال جمهوری اسلامی رو خیلی لوکی بکنه، خیلی بی سر و صدا بکنه. شاید اون چیزی که الان جمشید عزیز بهش میگه کجدار و مریض، حداقل اینجا از سمت ایالات متحده همون لوکی بودن بدون جلب توجه بخواد پیش بره، محاصره دریایی رو بخواد ادامه بده، فشارهای اقتصادی رو ادامه بده، بحث انجام یک حرکت بزرگ برای نمایش عموم دیگه برای ایالات متحده نیست. حداقل چیزی که آقای ترامپ داره در مصاحبه هاش میگه و بیشتر مایل هست که همین روند رو ادامه بده تا بتونه جمهوری اسلامی رو ضعیف بکنه، پای میز مذاکره بیاره و از این طریق بتونه اون خواسته های خودش رو بهشون برسه. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از داخل کاخ سفید این بار در واشنگتن دی سی. 32 کشور جهان به همراه نماینده عالی اتحادیه اروپا در بیانیه مشترک اعدام معترضان در ایران رو محکوم کردند. ژان نوئل بارو، وزیر خارجه فرانسه، گفته این بیانیه خواهان پایان فوری استفاده از مجازات اعدام در ایرانه. در این بیانیه همینطور از جمهوری اسلامی خواسته شده همه افرادی که به صورت خودسرانه بازداشت شدن آزاد بشن. همکارم احمد صمدی از برلین با ماست. احمد، بیشتر به ما بگو به خصوص در مورد این واکنش اروپایی‌ها و اینکه چقدر اصلا برش داره حرفای اونها الان در تهران. فراد، واقعیتش اینه که این برای اولین باره که در چنین دامنه‌ای کشورهای مختلف جهان درخواست توقف اعدام‌ها رو دارن، محکوم میکنن اعدام‌ها رو و همچنین خواستار توقف بازداشت‌های خودسرانه هستند. این ما تا حالا نداشتیم در این حد کشورهای جهان به صورت مستقل بیان و جمهوری اسلامی تحت فشار قرار بدن. شاید در زمانی که سرکوب‌ها و کشتارها در دیماه انجام میشد تک و توک کشورها بیانیه میدادن. در همین اروپا فقط 3 کشور، آلمان، فرانسه و بریتانیا، یک بیانیه رو دادن و خواستار توقف سرکوب شدن، یا مثلا کانادا خودش به صورت مستقل بیانیه میداد. بعد هم که کشتارها و سرکوب ادامه داشت، ما شاهد این نبودیم که کشورهای جهان به صورت هماهنگ بیان و یک چنین بیانیه رو بدن. داشتیم در سازمان ملل کارشناسان بیانیه
دادن یا هیئت حقیقتیاب بوده یا مثلا در سطح شورای حقوق بشر سازمان ملل بوده که اتحادیه اروپا بیانیه‌ای رو صادر کرده، اونم در خصوص بازداشت‌های خودسرانه و محاکمه افراد بوده. اما این بار به نظر میاد که خب آمارهایی که و گزارش‌هایی که داره در خصوص اعدام‌ها از ایران منتشر میشه شاید کشورهای جهان رو به تفکر واداشته. خیلی اعتراض‌ها شد به کشورهای اروپایی که سکوت کردن در این خصوص و حالا این بیانیه میتونه که تا حدود زیادی بگیم امیدوار کننده هستش اگر ادامه دار باشه. به هر حال آمارهایی که الان میاد تکان دهنده است. در سال 2026 از اول سال 2026 تا الان بنیاد برومند میگه 916 نفر در ایران اعدام شدن که اگر 224 روز تا به امروز حساب بکنیم به صورت متوسط هر روز 4 نفر اعدام شدن و این خیلی نگران کننده هستش. در هیچ جای دنیا اینجوری با توجه به جمعیت اعدام نمیکنن. در همین ماه اوت که ما درش هستیم در آگوست که الان 12 روزش میگذره بنیاد برومند میگه 15 نفر اعدام شدن که این باز هم میانگینش بیشتر از 1 نفر برای هر یک روز هستش و اینها باعث شده که کشورهای جهان بیان و خواستار این بشن که جمهوری اسلامی اعدام‌ها رو متوقف بکنه و از طرف دیگه یک نکته دیگه هم که وجود داره حق اعتراض مردم رو به رسمیت شناختن و به جمهوری اسلامی میگن که اجازه بدن که مردم حق اعتراض داشته باشن، بخوان اونها خواستار تغییر هستن و به نوعی به جمهوری اسلامی میگن که اجازه بده که مردم خواسته هاشون رو عملی بکنن. و در نهایت یک نکته دیگه هم هست بهش اشاره میکنم، بحث اعدام هایی هستش که و همچنین دادگاه هایی هستش که همچنان وجود داره. گزارش های نهادهای حقوق بشری الان داره منتشر میشه، محاکمه های دست جمعی داره جمهوری اسلامی انجام میده و همچنین تعداد افرادی که الان با خطر اعدام مواجه هستند. همه اینها موجب شده که به هر حال یک چنین موضعی رو ما از سوی کشورهای جهان داشته باشیم. ممنونم از تو همکارم احمد صمدی از برلین. 4 سال بعد از کنار رفتن از ریاست سازمان اطلاعات سپاه، نام حسین طائب دوباره به سرخط خبرها برگشته. این بار با حکم رهبر سوم جمهوری اسلامی و برای ریاست سازمان بسیج. آشنایی طائب با مجتبی خامنه‌ای البته به سالهای حضورش در اطلاعات سپاه، بسیج یا حتی مسئولیتش در بیت خامنه‌ای برنمیگرده. اما دوران 13 ساله ریاست طائب بر سازمان اطلاعات سپاه هم با مجموعی از سنگین‌ترین شکست‌های امنیتی جمهوری اسلامی همراه بوده. از مهمترین شکست‌های امنیتی در دوره حسین طائب ترور محسن فخریزاده بود، کسی که از چهره‌های ارشد برنامه هسته‌ای و دفاعی جمهوری اسلامی بود و با وجود حفاظت‌های امنیتی هدف قرار گرفت. قاسم سلیمانی، فرمانده نیروی قدس سپاه، در حمله پهپادی آمریکا در نزدیکی بغداد کشته شد. همینطور در سال 1397 اسرائیل اعلام کرد به محل نگهداری آرشیو محرمانه هسته‌ای در تهران دست پیدا کرده و حجم بزرگی از این اسناد را از ایران خارج کرده. در همین حال انفجار و خرابکاری گسترده در تأسیسات هسته‌ای نتنز از جمله زنجیره‌های ناکامی در دوره او بود. بین سالهای 88 تا 90 هم چند چهره مرتبط با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی در تهران هدف قرار گرفتند. از جمله مسعود علی محمدی، مجید شهریاری، داریوش رضایی نژاد و مصطفی احمدی روشن. همکارم مراد ویسی از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. مراد، کسی با یک کارنامه امنیتی این چنینی شاید تصور بر این باید باشه که دیگه هیچ جایی در نزدیکی دستگاه‌های امنیتی او رو راه ندن. چه شده که به نظرت دوباره به قدرت بازگشته؟ به نظرم مهمترین دلیل اینه که وفاداری ملاک اصلیه، نه کارآمدی. در جمهوری اسلامی وفاداری مهمترین ملاکه که چه افرادی بالاتر میرن. یه نکته بگم، افراد قبلی حذف نمیشن، افراد سر سفره جاشون عوض میشه، یکی بالاتر یکی پایینتر. اما طائب واقعا شکست‌های اطلاعاتی بزرگی در دورش بوده. موقعی که برکنار شد من بررسی کردم حول و حوش شاید 27 تا شکست اطلاعاتی بزرگ وجود داشت. اینی که پدر برنامه موشکی جمهوری اسلامی یعنی حسن تهرانی مقدم در یه انفجار مشکوک کشته میشه در دوره که طائب رئیس اطلاعات سپاه. اینی که فخریزاده نفر اول هسته‌ای جمهوری اسلامی کشته میشه. اینی که قاسم سلیمانی کشته میشه. همه اینا شکست‌های اطلاعاتیه. این شکست‌های اطلاعاتی به نظرم از یه طرف از برتری اطلاعاتی، تکنولوژیک، تسلیحاتی و عملیاتی اسرائیل میاد.
و از یه طرف هم اینه که در جمهوری اسلامی همونطوری که 90% مردم اونطور که خودشون میگن اعتقادشون رو به جمهوری اسلامی از دست دادن، خیلی هم در درون بدنه اعتقادشون رو از دست دادن و مثلا به خاطر مسائل پول و اینا میرن نفوذی فرض کنید اسرائیل و آمریکا میشن. اما اینه که چرا مجتبی اینو برگردونده، همونطور که عرض کردم بیشتر مبنی بر وفاداریه، چون معروفه در ایران که حسین طایب نزدیکترین فرد به مجتبی بوده و خیلی برای رهبری مجتبی تلاش کرده، طبیعیه که مزدش رو الان بهش میدن. اینکه بعضیا میگن مرتبه او تنزل پیدا کرده، چقدر باش موافقی؟ چون این اعتقادی ندارم. دلیلش اینه که فرماندهی بسیج الان به 2 دلیل برای جمهوری اسلامی خیلی خیلی مهمه. مهمترین دلیلش اینه که جمهوری اسلامی مهمترین تهدیدی که مقابلش خطر قیام مردمه و بسیج پیشانی سرکوب همیشه، یعنی اونی که در خیابان سرکوب میکنه جلوه بسیجی‌ها و لباس شخصی‌های مرتبط با بسیجن. به همین دلیل چون مهمترین مسئله جمهوری اسلامی نگرانی از سرکوبه، مهمترین آدم مجتبی رو گذاشتن اونجا. دلیل دوم اینه که در بین طرفداران حکومت هم بخش مهمی از اون طرفداران در خیابان در ماه‌های گذشته در اختیار تشکیلات‌های مثل جبهه پایداری بودن. مجتبی خامنه‌ای میخواد تمام اون چیزی که مربوط به حمایت از حکومت زیر نظر یه فرد نزدیک به خودش باشه مثل طایب. از اون ور اکثریت مردمی هم که مخالف حکومتن، طایب مسئول سرکوب اصلی اونها باشه. من فکر میکنم در جمهوری اسلامی اصولا سمت‌ها خیلی تعیین کننده نیستن. جمهوری اسلامی نظامیه که فرد توش مهمه و اینی که رهبر به چه فردی میدان میده. مثال دیگه شو میتونم بگم، مثلا محسنی اژه‌ای یه موقع وزیر اطلاعات بوده، وزارت اطلاعات مهم بوده. یه موقع رئیس دادگاه ویژه روحانیت بوده، اون دادگاه مهم بوده. یک موقع رئیس قوه قضاییه بوده، اونجا مهم شده. بسته به این داره در جمهوری اسلامی رهبر چقدر افراد براش مهم باشن، سمت زیاد مهم نیست. میتونه اون سمت مهمتر بشه. الان خیلی از سمت‌ها در ایران هست که اسم و رسمش خیلی زیاده، ولی من فکر میکنم در سلسله مراتب قدرت چنان اهمیتی ندارن. مثل رئیس جمهور، قانون اساسی میگه رئیس جمهور دومین مقام اجرایی ارشد کشور بعد از رهبره، ولی الان همه میدونن در ایران که افراد دیگه هستن که بسیار قدرتمندتر از رئیس جمهورن. ولی خب بعضی موقعیت‌های سیاسی ممکنه مسئولیت‌هاش یکم مبهم باشه، مثل همین وضعیت ریاست جمهوری در جمهوری اسلامی. ولی فرض کن مثلا یه نفر مسئول هوانوردی کشوری هست، اگر همش هواپیما سقوط بکنه خب احتمالاً اون رو کنار میذاره. الان که طایب دوباره بعد از اون کارنامه کدرش در دورانی که در سپاه بود دوباره باز آمده، فکر نمی‌کنی در داخل بدنه اطلاعاتی کشور، چه بخش دولتی چه بخش سپاهش، ممکنه منتقدان او شروع بکنن به اعتراض که چرا چنین چهره‌ای رو دوباره بازگردوندید؟ سوال خوبیه، ولی در جمهوری اسلامی چون این معیاری که در کشورهای دیگه معیار درستیه، در جمهوری اسلامی الزاماً این معیار اینطور عمل نمی‌کنه. اولا اینه که در جمهوری اسلامی نظام پرسش و پاسخ و مسئولیت خواهی از مسئولین وجود نداره. یعنی اینکه آقا شما 16 تا شکست اطلاعاتی خوردی بنابراین باید بری کنار. نه، اگر اینجوری باشه خب خود رهبرم میذارن کنار، میگن خب جمهوری اسلامی در دوره این تبدیل به یک کشوری شده که صادرات نفت نمیتونه داشته باشه، محاصره است، 52 تا مقام ارشدش کشته شدن. در نظام سیاسی جمهوری اسلامی اصولا یکی از دلایلی که جمهوری اسلامی سریع التصمیمه و هر تصمیمی هم میتونه بگیره اینی که سوال و جواب وجود نداره. این الان هر کجای دنیا بود که آقا چجوریه شما 52 تا مقام ارشدتون کشته میشه ولی هیچ مقامی از آمریکا و اسرائیل نمیتونید بکشید، هیچ فرمانده از اسرائیل و آمریکا نمیتونید بکشید، اصلا میتونست منشأ یک تحقیقات ملی بزرگ باشه. ولی در جمهوری اسلامی میگن نه، این اصلا مهم نیست. از اون طرف آیا منتقدین حسین طایب میتونن بیان ازش انتقاد کنن که یا آدمی با این سوابق چرا آوردین؟ به نظرم نه، چون هیچ کس اجازه نداره تصمیمات رهبر رو زیر سوال ببره. و در 24 ساعت گذشته خیلی از کسایی که منتقد طایب بودن
چون فهمیدن طائب برگشته، با قدرتم برگشته، شدن تملق گوش. یک چهره‌هایی بودن در کلاب هاوس و در شبکه‌های اجتماعی شب و روز علیه محسن طائب صحبت می‌کردن. الان یه دونه توییت زدن که آی چه انتخابی، رهبر یک انتخاب راهبردی کرده، چون میترسن یا آدم قدرتمندی بوده برگشته و انتقادات کاملا متوقف شده ازش، در حالی که در موقعی که برکنار شد 1401 تا الان شب و روز در شبکه‌های اجتماعی و کلاب هاوس اینا علیش حرف میزدن، ولی الان کاملا دیگه متوقف شده چون نگاه میکنن که این مورد توجه رهبره. ممنونم از تو. همکارم مراد ویسی از استودیو دیگر ما در واشنگتن. فرصت کوتاهی داریم تا از این منظره زیبا برای شما تصاویر زنده پخش بکنیم. همونطور که میبینید خورشید گرفتگی در بخشایی از اروپا الان رویت میشه. امروز میلیون ها نفر در سراسر اروپا چشم به آسمان دوختن. این تصاویری که الان دارید میبینید از اسپانیا است. خورشید گرفتگی کامل امروز 12 اوت. مسیر سایه ما از گرینلند و ایسلند در شمال غربی اروپا میگذره و بعد به شمال اسپانیا میرسه. این تصاویر هم از پاریس میبینید در کنار برج ایفل، جایی که جمعیت زیادی برای تماشای این پدیده کم نظیر گرد هم اومدن. در اسپانیا خورشید گرفتگی درست نزدیک غروب اتفاق میفته و در بخشی از مسیر آسمان برای حدود 2 دقیقه کاملا تاریک میشه. تصاویر زنده شو همین الان از اسپانیا دارید میبینید. ساعت اونجا چیزی باید نزدیک، دقیقاً بهتون بگم، نزدیک 9 شب 8:55 به وقت محلی است و خورشید گرفتگی نادری که در تقریباً 1 قرن گذشته در اسپانیا بی سابقه بوده. وزارت مهاجرت کانادا به مهاجرین ایرانی که در سپاه خدمت کردن نامه ارسال کرده و گفته اگر نتونن توضیح قانع کننده‌ای در مورد خدمت سربازی در سپاه ارائه بدن، پرونده مهاجرت اونها رد میشه. این وزارتخونه در پاسخ به ایران اینترنشنال گفته فرصتی برای اداره مدارک و دفاع از پرونده به این افراد داده. این وزارتخانه گفته عضویت در سپاه با خدمت سربازی متفاوته و سربازی اجباری لزوماً به معنی منع ورود به کانادا نیست. پیش از این دولت کانادا نام سپاه رو در فهرست رسمی سازمان‌های تروریستی این کشور قرار داده بود. خبرنگارمون مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، میدونم که بسیاری از ایرانیان مهاجر به کانادا رو این موضوع نگران کرده. چه میدونیم در مورد این رویکرد و کم و کیف اجراییش؟ فردا توی هفته گذشته فکر می‌کنم من خودم بالای 100 تا پیام دریافت کردم از کسانی که پرونده هاشون با چنین مشکلی مواجه شده. نامه‌ای به نام PFL یا عدالت اداری برای اونها فرستاده شده که به اونها یه فرصت کوتاهی میده تا مدارک مورد نیاز رو تامین بکنن، در اختیار اداره مهاجرت و پناهندگی قرار بدن تا پروندهشون به صورت تک به تک بررسی بشه. سوالی که من از وزارت مهاجرت و پناهندگی کانادا کرده بودم این بود که پیشتر در ماه نوامبر هم به ما گفته بودن که این پرونده ها تک به تک بررسی خواهد شد، اما چرا یکو این تعداد نامه ارسال شده؟ تا جایی که من اطلاع دارم و این گروه هایی که درگیر این ماجرا هستن اعلام کردن نزدیک به 1000 نفر این نامه رو در طول چند روز دریافت کردن. پاسخشون این بود که ما این فرصت نهایی رو در اختیار کسانی میدیم که در سپاه پاسداران خدمت سربازیشون رو انجام دادن که مدارک مورد نیاز رو ارائه بکنن. این به معنی رد درخواست اقامت اونها نیست و همچنان آفیسر یا افسر هر پرونده‌ای به صورت تک به تک میتونه تصمیم گیرنده باشه در روند این پرونده. باز هم تاکیدشون این بود که خدمت سربازی در سپاه پاسداران به صورت خاص دلیلی برای رد این پرونده ها نیست. اما مشکلاتی که این افراد دارن این هستش که باید ثابت بکنن که از نظر ایدئولوژیک و از نظر فعالیت هایی که انجام دادن در طول سالهای سربازی خودشون هیچ ربطی به سپاه پاسداران ندارن و این کار یک کار اجباری هست. پیشتر از این یک پرونده‌ای که به عنوان ملاک قرار داده شد، یک فردی به نام آقای ودیعتی در مورد اجبار روی سربازی در اون صحبت شده بود. اینکه اجبار چه معنی داره؟ اجبار به این معنا بود برای دولت کانادا که اگر اینا سربازی رو نمیپذیرفتن
جونشون به خطر میافتاد. اما اجبار برای سربازان در ایران معنی دیگری داره. اینها از ادامه زندگیشون باز میمونن، نه اینکه لزوما جونشون به خطر بیفته. و حالا برای اینکه بتونن ثابت بکنن که تا چه لولی در اجبار قرار داشتن، چقدر ایدئولوژیشون فاصله داشته، اینها کارهایی هستش که باید به سختی انجام بدن و خب خانواده ها رو نگران کرده. علاوه بر اینکه خود این افراد مورد سوال قرار گرفتن، افرادی که با اونها در پرونده مشترک هستن مثل همسرانشون، فرزندانشون، اینها هم مشکل دارن و در نتیجه حالا تعداد زیادی بلا تکلیف هستن. باید ببینن که اداره مهاجرت و پناهندگی چه مسیری رو برای اینها در نظر گرفته. فرداد. ممنونم از تو. مهسا مرتضوی از تورنتو کانادا. ریچارد بلومنتال و آدم شف، سناتورهای دموکرات، خواهان دسترسی به همه ارتباطات احتمالی میان دو بازداشتگاه خصوصی مهاجرتی آمریکا و دیپلمات‌های جمهوری اسلامی شدند. این درخواست بعد از شکایت پناهجویان ایرانی مطرح شده که میگن وزارت امنیت داخلی آمریکا اطلاعات محرمانه پرونده‌های پناهندگی اونها رو در اختیار حکومت ایران قرار داده و اونها رو مجبور به دیدار با مقامات دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی کرده. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ماست. مرضیه، گزارش تکان دهنده و نگران کننده است طبیعتاً برای ایرانیان پناهجو. چه جزئیاتی میدونیم در موردش؟ بر اساس جزئیات منتشر شده دولت آمریکا، حداقل بر اساس اطلاعات این پرونده، اینطور ادعا میشه که یک سری اطلاعات مشخصا مربوط به 300 نفر از ایرانی‌هایی که قرار هست اخراج بشن از آمریکا و یا پیش از پیش اخراج شدن رو در اختیار جمهوری اسلامی قرار داده. به چه صورت؟ می‌دونیم که اینها تبادل دیپلماتیک ندارن، اما جمهوری اسلامی دفتر حافظ منافع داره اینجا در واشنگتن، با سفارت پاکستان همکاری میکنه و گویا این مهاجرین ایرانی که ما می‌دونیم در طول یک سال گذشته از آمریکا در حال اخراج بودند، گفته میشه که حداقل 160 نفر تا به حال اخراج شدن. مجموعاً گفته میشه حدود 500 نفر همچنان در بازداشتگاه هستند. این پرونده های مهاجرتی، اینها ریز مکالمه هایی که با افسر مهاجرتی داشتن و تمامی اطلاعاتی که درج کردن به طور کامل در اختیار این دفتر حافظ منافع داده شده. و جدا از این شریک کردن اطلاعات، گفته شده که این مهاجرین ناچار شدن، مجبور شدن با مقامات جمهوری اسلامی ساکن در واشنگتن ملاقات داشته باشن. در این گزارش ادعا میشه که گویا بعضاً به اونها گفته شده که تمام اطلاعات در اختیار ما هست، اونها رو ترغیب کردن به بازگشت به ایران. و خب این تا به حال خبری بود که بیشتر در دادگاه فدرال بود، به این دلیل که بعضی از این ایرانی‌ها حدوداً 16 نفر یک شکایتی رو ثبت کردن نسبت به اداره آیس یا اداره مهاجرت آمریکا و دادگاه فدرال واشنگتن در حال بررسی است. خبرش هم درس پیدا کرده بود قبلا، میدونیم نیویورک تایمز بسیار بهش پرداخته شده بود. اما آنچه که ابعاد تازه این خبر هست، ورود کنگره آمریکا به این مسئله هست. 2 نفر از سناتورهای دموکرات وارد ماجرا شدن. اینها نامه رسمی دادن و به تمام بازداشتگاه‌های نهاد آیس خواستن که تمامی ریز مکاتباتی که داشتن با دفتر حافظ منافع جمهوری اسلامی در واشنگتن رو در اختیار اونها قرار بدن و اونها میخوان ببینن که آیا واقعا چنین اقدامی صورت گرفته. مهم هست اگرچه که آیس کاملا مطلقاً این رو رد میکنه، به این جهت که اساساً اطلاعات پناهندگی بسیار محرمانه محسوب میشه و جدا از محرمانه بوده اون همکاری اون با جمهوری اسلامی خودش یک فاز دیگه ای از مسئله هست که میتونه برای کنگره آمریکا مسئله باشه. خیلی از این افرادی که یا اخراج شدن و یا در صف اخراج هستن، افرادی بودن که کیس‌های سیاسی داشتن. اینها در جنبش زن زندگی آزادی در داخل ایران فعال بودن یا تغییر مذهب داده بودن یا تغییر جنسیت داده و کیس‌های از این دست داشتن و حالا گفته میشه که شریک کردن این اطلاعات با جمهوری اسلامی جان اونها رو در خطر قرار داده و به طور کلی این خبر رو و این کیس رو تبدیل میتونه بکنه به یکی از حساس‌ترین پرونده‌های مهاجرتی حقوق بشری اینجا در واشنگتن. ممنونم از تو. مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ما. حسین خواجه امیری با نام هنری ایرج، خواننده، هنرمند پیشکسوت و صدای ماندگار موسیقی ایرانی در 94 سالگی درگذشت. ایرج در اصفهان در خانواده هنرمند به دنیا آمد و تحت تعلیم پدر بزرگ و پدرش که هر دو صاحب صدای خوش بودند، ردیف‌های موسیقی و آواز رو یاد گرفت. او طی دهه‌ها از صداهای ثابت برنامه‌های رادیویی بود. ایرج به اجرای ترانه و آواز برای فیلم‌های فارسی هم پرداخت و صدای او با بازیگرانی مثل فردین در خاطرات نسل‌های متفاوت حک شده. حسین خواجه امیری در عمر پربارش بیش از 2000 آواز، تصنیف و ترانه خوند.
دست در حلقه آن زلف دوتا نتوان کرد، تکیه بر عهد تو، تکیه بر عهد تو باد صبا نتوان کرد. علی مصلح، منتقد سینما از استانبول، به ما پیوسته. آقای مصلح، بخش قابل توجهی از شهرت ایرج با سینمای عامه پسند پیش از انقلاب گره خورده و چه ترانه‌هایی که در اونها خونده، چه بعضی اوقات به جای اون بازیگران آواز خونده در این فیلم ها، چقدر فکر میکنید که این روی شهرت و محبوبیت او در بین ایرانیان اثر گذاشته؟ بله، سلام خدمت شما بینندگان. تأثیر اصلی رو گذاشته. ببینید، ما خواننده های در واقع مهمی در برنامه گل‌های رادیو ایران داشتیم، زن و مرد که آواز و تصنیف ایرانی می‌خوندن، ولی هیچ کدوم شهرت آقای ایرج رو به دست نیاوردن و دقیقاً به خاطر همین بود که صدای ایشون در فیلم‌های عامه پسند قبل از انقلاب به گوش می‌رسید. ظاهراً آماری وجود داره بیش از 100 فیلم، گفتن 105 فیلم. خب این اصلا آمار بی‌نظیریه، یعنی من فکر نمی‌کنم هیچ خواننده دیگه‌ای چنین چیزی داشته، چنین اثری داشته. و مسئله بعد اینه که اصلا شما به اسم محمد علی فردین اشاره کردین، بازیگر مشهور سینمای قبل از انقلاب. بخشی از اون شمایلی که فردین در سینمای قبل از انقلاب داشت اساساً با صدای ایرج به دست اومده بود. این یه واقعیته و متاسفانه بعد از انقلاب 57 به همون سرنوشت هم دوچار شد. یعنی شما وقتی خوانندگان سنتی یا آواز یا تصنیف یا کلاسیک رو نگاه میکنید در دوران قبل از انقلاب، هیچ کدوم اینجوری به صد محکم بر نخوردن. یعنی در واقع همون سرنوشتی که رقم خورد برای بازیگران مشهور سینمای قبل از انقلاب، ستاره ها مثل محمد علی فردین، ناصر ملک موطیی، بهروز وصولی و غیره و غیره، برای ایرج هم رقم خورد و متاسفانه این اتفاق رخ داد. یعنی اون شهرتی که به دست آورد به واسطه اینکه صداش روی فیلم‌های پرفروش و محبوب شنیده میشد، باعث شد که سالها دهه‌ها در اوج بلوغ و پختگی نتونه کارش رو ادامه بده و ممنوع کار باشه، در حالی که اساتید دیگه آواز ایران بعد از انقلاب کارشون رو ادامه دادن و این به هر حال یک شمشیر دولبه‌ای بود. با این حال همونطور که گفتید، نسل‌های متفاوتی، برای اینکه صدای ایرج روی این فیلم‌ها ثبت شده بود، نسل‌های متفاوتی حتی بعد از انقلاب با صدای این خواننده که صدای بسیار پرقدرت و شش‌تانگی داشت آشنا شدن و یک جوری جاودانه شد. آقای مصلح، به نقش او در سینما اشاره کردیم، لطفاً با اون بمونید. میخوام بخشی از یکی از اجراهای او رو در یکی از فیلم‌های فارسی ببینیم. اومدم که بی غم و رند اومدم و باز اومدم، خیلی سرم راز اومدم، منم که دل شاد اومدم، بی غم و آزاد اومدم، به عشق شیرین اومدم، به سال فرهاد اومدم. بخش از فیلم گنج قارون بود. آقای مصلح، به نظر میسید در اون دوران یک رابطه عمیقی بین موسیقی و خواننده هایی مثل آقای ایرج و سینما وجود داشت، کمتر اون رو امروز میبینیم. چرا اینطور هست؟ ببینید، دلیلش اینه که شما اتفاقا فیلم گنج قارون رو نشون دادید. این یکی از نقاط عطف اصلا سینمای فارسی و عامه پسند ایرانه، به خاطر اینکه از بعد این ما قبل دوران موج نو سینمای ایرانه که از اواخر دهه 40 شروع میشه، ولی حتی اون و بعد همزمانیش، میخوام برسم به سوال شما، موج نو سینمای ایران از صدای خوانندگان پاپ، خوانندگان جوان استفاده میکرد، ولی باز همچنان شهرت ایرج در حدود اون یک دهه‌ای که
که از ظهور موج نو سینما ایران بود تا وقوع انقلاب 57 پابرجا بود. و همزمان البته فیلم هایی که مثلا فیلمسازانی مثل ناصر تقوایی، مسعود کیمیایی، امیر نادری و غیره می ساختن هم با صدای خوانندگان پاپ شناخته میشد. این ارتباط بعد از انقلاب از بین رفت، برای اینکه حدود 1.5 دهه شاید حتی 2 دهه اصلا ممنوع بود استفاده از موسیقی در فیلم های ایرانی. و وقتی که در دهه 70 این اتفاق افتاد، یک نسل جدیدی از خوانندگان پاپ اومدن و بعد اصلا آواز ایران و اون تصنیف خوانی و اون موسیقی سنتی دیگه به اون معنا با سینمای جدید نمیتونست ارتباطی برقرار بکنه. بنابراین تمام آن چیزی که ما درباره موسیقی در سینمای بعد از انقلاب میبینیم یا موسیقی متن، یعنی آهنگ بی کلامه، یا خوانندگانیه که از موسیقی پاپ در واقع بیرون اومدن و به نوعی میشه گفت این اتفاق باعث شد که خوانندگانی مثل ایرج جایگاهشون دست نیافتنی باقی بمونه. یعنی ما هر چقدر هم بگیم که حالا خواننده های پاپ بعد از انقلاب صداشون شنیده میشد رو فیلم ها و سینما، ولی مثلا هیچ وقت خوانندگان موسیقی مردمی، آواز و تصنیف این اتفاق براشون نیفتاده. و من فکر میکنم اگر از اون ور اون شهرت ایرج در سینمای قبل از انقلاب شمشیر دولبه بود و باعث شد که ممنوع کار بشه سالها، در عوض در دوران بعد از انقلاب به دلیل تغییری که به وجود اومد در سلیقه مخاطب و غیره، ایرج جایگاه خودش رو حفظ کرد و احتمالاً هیچ وقت هیچ خواننده‌ای نمیتونه به این جایگاهی برسه که در فیلم‌های عام‌پسند تبدیل بشه به یک شمایلی که اصلا ارتباطش با سینما رو شما نمیتونید نادیده بگیرید. صدای خیلی به یاد ماندنی و به قول انگلیسی‌ها یونیکی داشت. چه ویژگی‌هایی، چه ویژگی منحصر به فردی در صدا و اجرای او بود که او رو این چنین ماندگار کرد؟ ببینید، من فکر می‌کنم مهمترینش انعطاف بود. یعنی ایرج از یک طرف میتونست با اساتید بزرگ موسیقی سنتی ایران کار کرده بود، اساتیدی مثل که اسماعیل بدیعی، شهناز، غیره و غیره، مثل خیلی از اساتید موسیقی سنتی. از طرف دیگه میتونست در واقع آوازهای مردمی و به اصطلاح کوچه بازاری رو هم بخونه، مثل همین آوازی که الان روی فیلم گنج قارون شما این رو پخش کردید. یعنی این انعطافش باعث شد که در واقع انعطاف صدایی که داشت مخاطب، یعنی هم شنونده موسیقی و هم بینندگان فیلم ها بپذیرنش، هم به عنوان خواننده مثلا برنامه گلها در رادیو که خب موسیقی سنگین‌تری بود، هم به عنوان خواننده آوازهای سبکتر و عامه‌پسندتر در فیلم‌های فارسی. و به نظرم این مهمترین ویژگیه که در واقع کارنامه آقای ایرج به عنوان خواننده داره از نظر من. چقدر کوتاه اگر بفرمایید فکر می‌کنید که نسل جدید، این جنزی، هم با او میتونن ارتباط برقرار کنن؟ من فکر میکنم آقای ایرج به هر حال میدونید که پسر ایشون هم خواننده بود، در یک دوره خیلی محبوب بود، یک آلبوم مشترکی هم با هم دادن. ولی من به نظرم نسل جدید، من توصیه‌ام اینه که بره و صدای ایرج رو کشف بکنه، به خاطر اینکه جلوتر از زمانه خودش بود، از عناصر فرهنگی و عناصر محبوبی که وجود داشت در اون دوران استفاده میکرد و فقط خواننده موسیقی سنتی و استاد آواز و تصنیف نبوده. بنابراین من فکر میکنم نسل جدید هم با استفاده از یک تمهیداتی مثل ریمیکس و اینها شاید بتونه از صدای ایرج لذت ببره. ممنونم از شما. علی مصلح، منتقد سینما از استانبول با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو با پخش ترانه دیگر از ایرج به نام الفبا به پایان میبریم. الف میگم ابرود کمونه، ای کمون ابروی من، به میگم بالات بلنده، ای گل خوشبوی من، به تو را میخوام عزیزم تا برام تاتی کنی، به ثواب گر لباتو با لبام قاطی کنی. جوابم را ندادی که چرا، ها میخواستم خودم میخوام تو را، دان برم پیش دلت باشد گرو،
زلزلیرت گشتم از پیشم مرو زال و ره رو سری قشنگ داری ده و ده حال من خبر داری این میخوام بگم سمن بری چی میخوام بگم شیرین لبی و شکری